حد دروغ در جامعه ما شایع شده که گپای راستی کس باور نمیکنه. نه در حدیث از خود پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیده میشه، میگه یا رسول الله آیا ممکن است یک نفر مسلمان باشه و زنا بکنه؟ از خود پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیده میشه. پیامبر صلی الله میگه بله. بعد از پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیده میشه که یا رسول الله آیا ممکن است یک نفر مؤمن باشه و دزدی هم بکنه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه بله. جالب است پیامبر وقتی پرسیده میشه که آیا ممکن است یک نفر مؤمن باشه و دروغ بگه؟ پیامبر میگه نه. دقت کردین؟ یعنی این قدر تهدید خطرناک میگه. غالبا گناه دروغ یک گناه بسیار بزرگ و از جمله بدترین گناهان کبیره هست، اما در جامعه ما به اونمو اندازه‌ای از شدتی که باید در مورد دروغ مردم بفهمن او رقم نیست. حالا مثلا زنا را مردم یک گناه کبیره میدونن و خیلی موارد دوزیش کوش میکنن، دودی بکنن، نمیره رقم دوزی کنن. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه ممکن است مؤمن این دو کار را بکنه، اما وقتی ازش پرسیده میشه که دروغ میگه، پیامبر میگه نه. دروغ نه. حالا شما فکر بکنین یک نفر تا که مجبور نشه شاید راست نگه. به حد دروغ در بین مردم شایع شده که تا که مجبور نشه از راست خود استفاده نمیکنه. دلیل گپش هم همیست. خیلی ها را که بگی که مثلا دادم نباید دروغ بگه، می گپ میگن، میگه که کس باور نمیکنه. یعنی معنی گپ میفهمین؟ به حد دروغ در جامعه ما شایع شده که گپای راستی کس باور نمیکنه. خب اما این دلیل برای از این نمیشه که ما دروغ بگیم. دقت کردین؟ در این حالت هم دلیل برای این نمیشه که خب بگیم حالا کس قبول کرد یا نکرد. ما مکلف به چیستیم؟ ما مکلف به راستگویی هستیم. و موارد با وجود همه قدر مصیبت ها هم درست است که دلیل کثرت دروغ در جامعه ما شما و عدم اعتماد هم است که مردم دروغ زیاد گفته، اما انسان حتی اقل در مورد خودش میتونه این قاعده را بشکنه. این قاعده که در جامعه هست مردم به دروغ باور نمیکنن، آدم خود آدم میتونه را بشکنه. آدم همیشه راست بگه، باز وقتی یک نفر اگر آدم راستگوی گاهی وقتا اگر دروغ هم میگه باز مردم دروغ باور نمیکنه، میگه چون بسیار چیز صادق است. پس انسان این صفت انسان از خود باید دور بکنه، با وجود از اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم ایمان و دروغ در یک جا ذکر نکرده و در اینجا هم از جمله بارزترین صفات منافقین گفته شده. از مرگ خود بترس که تنها روی بگور، با منکر و نکیر جوابت دادنیست. چون حضرت رسول خدا در جهان نمان، چون حضرت رسول خدا در جهان نمان، کس را چی اعتبار که بنابود بودنیست. از گوش خیش مشنوی که آن فلان نمان، در گوش دیگران خبرت هم رسیدنی.